شبکه رو از کجا شروع بکنیم؟ مسیر راه یادگیری شبکه چیه؟ نقشه راه یادگیری شبکه چیه؟ چه دوره‌ای رو به عنوان دوره اول تو شبکه انتخاب بکنم؟ درآمد شبکه چجوری است؟ چجوری وارد بازار کار بشم؟ و خیلی از سوالات دیگه ای که طی این 20 سال فعالیت من در حوزه فناوری اطلاعات خیلی از دوستان از من میپرسن. امروز میخوایم راجع به یک مسیر راه درست و دقیق برای اینکه شما از صفر تبدیل به یک متخصص شبکه بشید رو با هم مرور کنیم و یه چیزی که مطمئنا ازش جواب بگیرید رو با هم بررسی بکنیم. من محمد نصیری هستم، بنیانگذار انجمن تخصصی فناوری اطلاعات ایران و وبسایت توسینسو و با تجربه بیشتر از 20 سال فعالیت در حوزه فناوری اطلاعات نقشه راهی رو امروز به شما میگم و جوانب کاری رو در حوزه شبکه‌های کامپیوتری میگم که شاید تا حالا به گوشتون نخورده باشه. خب بریم سراغ بحث اصلیمون که شبکه رو از کجا شروع بکنیم. جمله شبکه رو از کجا شروع بکنیم یه جورایی مثل جمله این هستش که بگیم ماشین رو از کجا شروع بکنیم. ماشین یا خودرو رو از کجا شروع بکنیم یعنی چی؟ خب وقتی میگیم حالا دقیق تر میگیم مثلا تعمیرات خودرو رو از کجا شروع بکنیم. باز این هم برای خودش دنیای بزرگی میشه. یعنی وقتی راجع به ماشین صحبت میکنید ما متخصص تعمیرات موتور داریم، تودوزی کار داریم، تعویض روغنکاری داریم، آپاراتی داریم، صافکار داریم، نقاش داریم و چیزهای دیگه. یعنی به ازای هر تکنولوژی و قسمتی که در خودروی شما به کار رفته یک جور تخصص در حوزه خودرو وجود داره. توی شبکه‌های کامپیوتری هم به این شکل هست دوستان. یعنی شما در حوزه‌های مختلف زیرساختی شبکه تا سیستم عامل‌های شبکه تخصص‌های مختلفی رو دارید که با یادگیری اونها تبدیل به متخصص همون حوزه میشید. امروز میخوایم اون حوزه ها رو بهتون معرفی کنیم و به ترتیب بگیم که با یادگیری اینها به چه شکل شما تبدیل به یک متخصص شبکه خواهید شد و مسیر و دیدگاهتون نسبت به این دنیا خیلی باز خواهد شد. خب بریم ببینیم قرار هست چی یاد بگیریم توی این ویدیو. اول بیاین سنگای خودمون رو با هم وا بکنیم همین ابتدای کار. چرا؟ چون صحبتش رو خواهیم کرد. بچه اولین مقاله، افتخار میکنم به این اولین مقاله با عنوان اینکه شبکه رو از کجا شروع بکنیم و نقشه راه یادگیری شبکه چی هست رو افتخار اینو داشتم که بنده در وبسایت انجمن تخصصی فناوری اطلاعات در سال 1391 بنویسم. یعنی بیش از 11 سال پیش. قبل از اون چیز خاصی نبود. بعد از اون 2 سال بعدش هم ویدیویی درست کردم با عنوان شبکه رو از کجا شروع بکنیم که همچنان مرجعی برای یادگیری و در واقع مسیر راه هست. من اون ویدیو رو آپدیت کردم و نکاتی که بروز هست رو بهش اضافه کردم. اگه دقت کنید این یک کامنتی، اولین کامنتی است که روی مقاله اومد. سرچ بکنید شبکه رو از کجا شروع بکنید مقاله‌ام میاد. 1391 اولین کامنت روی مقاله من اومد. میخوام قدمت کار رو بگم که با یک سابقه کار و توصیه حداقل 20 ساله داره این تجربه در اختیار شما قرار میگیره. خب شما اگر با این مسیر راهی که من داخل این ویدیو آموزشی میگم و زمان بذارید، انرژی بذارید، برای خودتون ارزش قائل بشید، قطعاً گارانتی میکنم که به راحتی وارد بازار کار و دنیای شبکه‌های کامپیوتری میشید و میتونید رشد و توسعه پیدا بکنید. ولی مهمه که دقیق گوش بدید و حرف‌ها رو در واقع هم گوش بدید دیگه. من برای شما گرایش تخصصی تو حوزه شبکه مشخص نمی‌کنم. اصلا اشتباه هست که همون ابتدای کار من بیام بگم شما فقط برو مایکروسافت یاد بگیر، شما فقط برو سیسکو یاد بگیر، شما فقط برو لینوکس یاد بگیر. این اشتباه هست. هر چیزی رو که من یک مسیر راهی به شما میدم، شما واردش میشید، تو هر حوزه‌ای علاقه‌مند شدید اون رو به صورت تخصصی تر ادامه میدید. روال کار به این شکل است. ولی متاسفانه در ایران اکثر کسایی که در حوزه شبکه در حال تدریس هستن، برای اینکه بتونن پول بیشتری دریافت کنن دانشجو رو به سمت گرایش تخصصی خودشون میکشونن. یعنی چی؟ یعنی کسی که لینوکس کار هست همه چیز رو، همه افراد رو میخواد بکشونه تو حوزه لینوکس که بیان دنیاش رو ادامه بدن. کسی که در حوزه زیرساخت و سیسکو هست تمام دنیا رو زیرساختی و سیسکویی میبینه و میخواد شما رو بکشونه تو دوره‌های سیسکو. کسی که تو حوزه مایکروسافت هست به همین ترتیب میخواد شما رو مایکروسافتی کنه. کسی که تو حوزه مجازی سازی هست به همین ترتیب. یعنی دنیای خودشون رو میخوام به شما تحمیل کنن. من
تخصص اصلیم امنیت سایبری هست، هم تو دوره‌های مایکروسافت، هم تو دوره‌های لینوکس، هم تو دوره‌های امنیت سایبری و هم تو دوره‌های مختلف سیسکو و مجازی سازی صاحب نظر هستم و سالها کارم در واقع مشاوره و نظارت روی این پروژه بوده. پس دیدی که داخل این ویدیو به شما میدم مجموعی از تجربیات من در حوزه‌های مختلف است و شما رو اجبار به یک حوزه خاص نمی‌کنم مگر اینکه خودتون طی مسیری که به شما میدم علاقه‌مند بشید به این حوزه. خب این رو باز گزینه 3 بود که گفتم. گزینه 4 نکته اینجاست بچه‌ها، چون از من زیاد سوال میشه حالا مسیر راه امنیت شبکه چیه، هکر شدن چیه، همین نقشه. نکته اینجاست بچه‌ها، هر چیزی که من میخوام در نهایت به عنوان مسیر راهش در واقع امنیت و چیزهای دیگه بگم، اولا که یک ویدیو جداگونه‌ای در کانال و در اینستاگرامم منتشر خواهم کرد، پس حتما فراموش نکنید که هم سابسکرایب کنید این کانال رو، هم در واقع اینستاگرام رو فالو بکنید که آخرین آپدیت ها رو بگیریم. برای هر کدومش یک مسیر راه و ویدیو جداگونه درست میکنم، اما اصول و پایه کار همین ویدیویی هست که دارید شما میبینید تا بستش بدیم به تخصص‌های مربوط به امنیت شبکه، هکر شدن و چیزهای دیگه. چون یکی از تخصص‌های من تست نفوذ سنجی است، به عنوان هکر کلاهسفید شناخته میشیم. اوکی، پس حالا مسیر راه رو که یاد گرفتید، باز ما یک سری مسیر راه تخصصی داریم که در مجال این ویدیو نیست. نپرسید حالا من سیسکو رو چجوری ادامه بدم. من در خصوص یادگیری تخصصی سیسکو، یادگیری تخصصی مایکروسافت، یادگیری تخصصی در واقع لینوکس و گرایش‌های دیگه ویدیوی مجزا درست میکنم. اینجا قرار هست من استخوان بندی شما رو تو شبکه درست بکنم. پس اینم گزینه 5 که حواستون باشه. اینجا جاده صاف کن میشیم، بعدا مسیر تخصصی رو با ویدیوی جدا بر اساس علاقه‌مندی شما تعریف میکنیم. خب یک نکته دیگه رو باید در نظر بگیرید بچه‌ها. تو این تجربه 20 ساله‌ای که من در حوزه آموزش، در حوزه پروژه و مشاوره داشتم، گواهینامه‌های حوزه فناوری اطلاعات خیلی تغییر کردن، اما محتوای اصلی آموزشی حوزه شبکه و فناوری اطلاعات تغییرات خیلی اساسی نداشته. و حالا در ویدیوی جداگونه در قالب اینکه چجوری آموزشگاه‌ها سر شما کلاه میذارن توضیح میدم که خیلی از مواردی که میبینید در واقع به عنوان دوره جدید داره معرفی میشه، دوره جدیدی نیست، فقط شاید 4-5% نسبت به دوره و صفحه‌های قدیمی تفاوت بکنه. استخوان‌بندی آیتی یکسان هست. اون کسی که سیسکو کار هست میدونه که از سال 2000 تا الان اگر سیسکو کار کرده اونقدری تو اصول کار تفاوتی نکرد. اون کسی که مایکروسافت کار هست همینجور، اون کسی که مجازی سازی کار کرده هم همینجور. این رو به شما نمیگن تا بتونن دوره‌های جدیدتر رو به شما بفروشن. پس تو ذهنتون باشه محتوای مهمه، نسخه زیاد مهم نیست. چه بسا من اینجا نمیگم نسخه 2012، نسخه 2016، نسخه فلان، میگم این محتوا رو با این سرفصل‌ها یاد بگیرید. اوکی، پس گیج نشید. یک نکته رو گفتم، این نکته 7 رو ابتدای کار گفتم هر آموزشگاهی برای اینکه پول در بیاره مسیر تخصصی اون چیزی رو میگه به شما که مدرسش رو داره. مثلا اگر یک آموزشگاهی میخواد شما رو سیسکو من بکنه چون مدرس سیسکو داره، فقط شما رو از لحاظ شبکه میکشونه توی دوره‌های سیسکو. این مد نظرتون باشه. این رو بذارید کنار، ته ذهنتون باشه تا ادامه ماجرا. خب پس شماره 8 رو هم توضیح دادم. واقعیت دنیای شبکه این هستش که تکنولوژی ها برخلاف تصور تو حوزه برنامه‌نویسی که خیلی ممکنه تفاوت کنه، در حوزه شبکه زیرساخت اونقدری تفاوت عجیب و غریب نداریم. و هر کس خواست بحث کنه راجع به این، من با کمال میل حاضرم باهاش در این خصوص بحث کنم که مثلا ویندوز سرور 2008 چه تفاوتی با ویندوز سرور 2022 داره. اینها رو حاضرم بحث کنم و بگم که اونقدری که بازاریابی و تبلیغات هست تو حوزه فنی و عملیاتی تغییرات عجیب و غریب نداره. ویترین کاربری عوض میشه، همونطوری که مایکروسافت میاد مدارک بین‌المللیش رو کلاً بعد از 20 سال، بعد از 30 سال کلاً عوض میکنه و دیگه چیزی به نام مثلا مدرک MCSA و MCC وجود ندارن، ولی ما همچنان در ایران داریم برگزار میکنیم دوره‌هاش رو. دلیلش رو هم میگم چون ما خودمون هم چنین دوره‌هایی داریم که دلیل اینکه همچنان به یک اسم MCSE و MCSA در واقع اشاره میکنیم چی هستش. خب نکته بعد که بدون تعارف، شبکه هلو برو تو گلو نیست بچه‌ها، باید زحمت بکشید اگر قرار هست چیزی رو به دست بیارید و بدون زحمت هیچ چیزی به دست نمیاد. دهنتون سرویس میشه ولی در نهایت تخصصی به دست میارید که ارزشمند هست و شما میتونید وارد بازار کار بشید و درآمدی ازش کسب بکنید. این از این. بریم سراغ این که
چه تخصص ها و گرایش هایی در حوزه شبکه های کامپیوتری وجود داره؟ شما باید اول تکنولوژی ها رو بشناسید. بچه شبکه که همینجوری رو هوا تشکیل نمیشه. شبکه یک سری زیرساخت داره. کابل کشی ها رو داریم، یک دستگاهایی داریم به نام سویچ، روتر که ازشون استفاده میکنیم برای برقراری ارتباطات. سیستم عامل هایی داریم که اینها رو در واقع سرویس میدن. شما وقتی وارد وبسایت میشید یک سیستم عامل اون پشت است و چیزهای دیگه، همونطور که مثال ماشین رو زدم. ما باید بدونیم چه تخصصهایی در حوزه شبکه وجود دارد که بتونیم بر اساس اون در واقع گرایش رو مشخص کنیم. شاید اصلا دوست نداشته باشیم یک سری گرایش‌ها رو و همه چیز را همه کس دانند. من محمد نصیری تخصصم توی برخی از حوزه‌های شبکه است. نمیتونم تو همه حوزه‌های شبکه نظر بدم. بریم ببینیم چه حوزه‌ای داریم. ما بچه‌ها یکی از چیزهایی که خیلی اوقات به عنوان شبکه شناخته میشه یا متخصص شبکه، متخصصایی هستن که کارهای فیزیکی شبکه انجام میدن یا در اصطلاح کار پسیو انجام میدن. کار پسیو تقریبا، حالا عذرخواهی میکنم اگر دوستان کار پسیو کردن توهین نباشه، به نوعی مثل کار برقکاری ساختمون میمونه. کاب کشی داره، سوکت زدن داره، داک کشی داره و چیزهای دیگه. اون هم یک حوزه زیرساختی شبکه است، اما توش کار عملیاتی خیلی کمتر است. از لحاظ در واقع کار فیزیکی هست دیگه، به نام کاب کشی، فیبر نوری، دکل زدن، آنتن زدن و چیزهای دیگه. اما بعضی از تجهیزات دیتا سنتر رو هم به عنوان در واقع تجهیزات پسیو میشناسیم. مراکز داده برای خودشون قالب‌هایی دارن، تخصصایی دارن که تو این حوزه. من تخصصم تو حوزه پسیو نیست. حتی شاید نتونم یه کابل شبکه به درستی پچ کنم، چون حوزه تخصصی من حوزه‌ای هست که به صورت اکتیو کار میکنم، یعنی با سیستم عامل ها و سرویس ها کار میکنم. خب تخصص دیگه ای که داریم تخصص سیستم عامل های شبکه است. یعنی شما سیستم عامل هایی مثل ویندوز کلاینت و ویندوز سرور رو یاد میگیرید، یا سیستم عامل لینوکس به عنوان کلاینت به عنوان سرور رو یاد میگیرید. اینها سرویس دهنده های شبکه هستند و اون چیزی هستن که پس زمینه اینترنت داریم ازشون استفاده میکنیم وقتی وارد یه وبسایتی میشیم. پس یکی دیگه از گرایش سیستم عامل های شبکه. گرایش دیگه ای که داریم به عنوان زیرساخت‌های شبکه یا اینفراستراکچر شبکه ساخته میشه. بعد از کارهای پسیو، کابل‌های ما وارد دستگاه‌هایی باید بشن که این دستگاه‌ها بتونن ارتباطات رو برقرار کنن. به این دستگاه‌ها اصطلاحاً روتر یا سویچ و چیزهای مشابه گفته میشه. خب هر کدوم از اون در واقع دستگاه‌ها برای خودشون سیستم عامل‌های تخصصی دارن که ارتباطات ما رو برقرار میکنه. بزرگترین شرکت هایی که مثلا تو این حوزه کار میکنن شرکت های سیسکو، میکروتیک و هواوی هستن. پس این اسم ها رو شنیدید، در حوزه زیرساخت شبکه کار میکنن. در حوزه سیستم عامل های محبوب شبکه میتونید سیستم عامل ویندوز و لینوکس رو معرفی کنیم. چرا اینها رو دارم به شما میگم؟ برای اینکه اگر اسم اینها رو شنیدید بدونید که در چه حوزه تخصصی از شبکه قرار هست ورود بکنید. تخصص های حوزه مجازی سازی و ذخیره سازی شبکه رو داریم که حالا به امید خدا با تکنولوژی های مجازی سازی که آشنا بشید میدونید که به صورت خلاصه برای استفاده بهینه از منابع طراحی شدن. محصولات شرکت‌های مثل VMware، سیتریکس و اوپن سورس. فعلا درگیر اونها نمیشیم، توی مسیر راهمون هست، توضیح براتون میدم. و تخصص‌های حوزه سرویس‌های شبکه که در با ترکیب شدن این همه اینها یک شبکه کامل ایجاد میشه، مثل ایمیل سرور، مثل سرویس های بانک اطلاعاتی اسکیول سرور و سرویس های نظارت روی فرآیندهای شبکه مثل مانیتورینگ شبکه و چیزهای دیگه. پس شبکه مجموعی از این 5 تا تخصص هست که شما میتونید توی یکی از این حوزه یا چند تا از این حوزه تخصص داشته باشید. اوکی؟ اینها رو گفتم. الان دیدتون باز هست که یک کسی که میخواد بفرستتون به سمت تخصصی کدوم گرایش رو میخواد برای شما مشخص کنه. خب بریم ادامه ماجرا. سوال بعدی، چه سطح شغل‌های مختلفی در تخصص شبکه وجود داره؟ خب بچه اگر توی اینترنت سرچ بکنید این نیستش که من یه دوره آموزشی یاد گرفتم برم سر کار به عنوان مدیر شبکه. نه، سمت‌های شغلی مختلفی در حوزه شبکه وجود داره که با توجه به یک کلیدواژه مهم به شما داده میشه: اکسپریانس یا تجربه. هر چقدر تجربه کاری شما در حوزه شبکه‌های کامپیوتری در تخصص‌هایی که گفتیم توی اسلاید قبلی بالاتر باشه، سمت شغلی بالاتری میگیرید و میتونید حقوق بیشتری دریافت کنید یا کار در واقع بزرگتری رو انجام بدید. اگر توی اینترنت بگردید مثلا میبینید ادمین شبکه یا مدیر شبکه، مهندس شبکه، در واقع مدیر پروژه، مدیر سیستم، تکنسین، هلپ دسک، مشاور و چیزهای دیگه. اینها لول های تخصصی مختلفه. من به صورت کلی یک
چیزی رو بر اساس تجربه خودم در دنیای شبکه به شما معرفی میکنم که در 6 لول اومدم متخصصین شبکه رو دسته‌بندی کردم که هر کدومشون به نسبت لولی که میره بالاتر هم حقوقشون اضافه میشه هم تخصص بیشتری دارن. اولین شغلی که در شما در حوزه شبکه به دست میارید شغل پشتیبان یا تکنسین یا اصطلاحاً هلپ دسک شبکه است. اون کسی که میتونه پشتیبانی کاربرهای شبکه رو انجام بده. مشکلی برای کاربر پیش میاد، پرینترش، اشتراک گذاری فولدرش، وردش، سخت افزارش، چیزای دیگه، ما در واقع بهش میگیم میره کار ما رو انجام میده. پشتیبان شبکه‌های کامپیوتری است. شما برای ورود به بازار کار بعد از اینکه حالا دوره کارآموزی رو گذروندید و پولی دریافت نکردید، اولین پولی که دریافت خواهید کرد در حوزه شبکه به عنوان تکنسین یا پشتیبان شبکه است. طیف گسترده کاری داره. چرا؟ چون تقریبا همه شبکه‌های کامپیوتری نیاز به پشتیبان دارند و نیاز به سابقه کاری خاصی هم نداره. شما تقریبا بدون داشتن سابقه کاری هم میتونید به عنوان پشتیبان شبکه یا هلپ دسک وارد دنیای شبکه‌های کامپیوتری بشید. شغل دومی که شما به دست خواهید آورد با توجه به گرایشی که انتخاب کردید و رفتید جلو، مخصوصا در حوزه در واقع سیستم عامل شبکه، اصطلاحاً مدیر سیستم هست. دقت کنید، ما یک مدیر سیستم داریم یا سیستم ادمنستریتور، یک مدیر شبکه داریم یا نتورک ادمنستریتور. به صورت خلاصه براتون بگم، هر جا اسم سیستم اومد یعنی ما داریم راجع به سیستم عامل های شبکه صحبت میکنیم، راجع به ویندوز، راجع به لینوکس صحبت میکنیم. هر جا راجع به نتورک ادمنستریشن صحبت شد در دنیا، نه در ایران، در ایران زیاد مرسوم نیست، هر جا راجع به نتورک ادمنستریتور صحبت شد یعنی داریم راجع به متخصصی صحبت میکنیم که متخصص زیرساخت‌ها و تجهیزات زیرساختی شبکه مثل روتر و سویچ هستش. اوکی؟ پس مدیر سیستم حداقل 1 سال تجربه کاری باید تو حوزه پشتیبانی شبکه داشته باشه. چرا؟ باید بدون کاربرش چه مشکلی داره که در سطح کلام بتونه حلش بکنه. مدیر شبکه هم همینجور. مدیر شبکه هم خوب هستش که پشتیبان شبکه بوده باشه، یک دید کلی داشته باشه، سابقه کاری داشته باشه، حداقل 1 سال تو اون لول کار کرده باشه تا بتونه بیاد به عنوان نتورک ادمین کار بکنه. اما یه لول بالاتر از اینها، مدیر سیستم صرفاً یه جورایی نگهداری سیستم ها رو بر عهده داره. مدیر شبکه یه جورایی نگهداری شبکه ها رو بر عهده داره. دقت کنید، ما یک فاز نگهداری یا مینتیننس شبکه داریم که شما میرید شبکه‌ای وجود دارد، میرید اونجا کار انجام میدید. یعنی طراحی جدیدی نمی کنید، چیز جدیدی اضافه نمی کنید، صرفا همونی که هست رو مدیریت میکنید و نگهداری. به این میگن مدیر شبکه یا مدیر سیستم. اما لول بالاتر اینه که شبکه‌ای وجود ندارد یا شبکه شلخته‌ای وجود دارد. شما قرار هست طراحی این شبکه رو انجام بدید. طراحی وقتی اسمش میاد که کلید واژه طراحی یا این در واقع دیزاین هستش، میاد تو لول مهندسی شبکه یا مهندسی سیستم. خب که شما حداقل 2 سال باید به عنوان یک مدیر سیستم یا مدیر شبکه فعالیت کرده باشید که بتونید به عنوان سیستم انجینیر یا مهندس شبکه، مهندس سیستم فعالیتتون شروع بکنید. یک مهندس سیستم میتونه شبکه ها رو طراحی کنه. 0 تا 100 یک سیستم عامل طراحی سرویس های سیستم عامل شبکه رو در واقع انجام بده. 0 تا 100 طراحی یک زیرساخت شبکه سیسکویی رو انجام بده. پس لول بالایی داره مهندسی شبکه. اوکی؟ خب و در نهایت بالاترین لول در واقع فعالیت در حوزه شبکه‌های کامپیوتری مشاور یا کانسالتنت است که حداقل 7 سال سابقه کاری داره. بچه مشاوره در امور شبکه این نیستش که من یک جا 4 سال کار کردم بتونم بیام به عنوان مشاور کار کنم. مشاور یعنی دیدگاهش نسبت به شبکه‌های کامپیوتری بالاست، وسیعه، خاک این قضیه رو خورده، میدونه شما چه مشکلی دارید، در چه لحظه‌ای خورده، تجربیات زیادی داره و در زمانی که شما نیاز دارید میتونه به شما کمک کنه. یک مشاور میتونه همزمان توی چند تا سازمان، چند تا شرکت مختلف فعالیت بکنه. اگر توی اینترنت سرچ بکنید راجع به در واقع عنوان‌های مختلف شغلی حوزه شبکه، چیزهایی که پیدا می‌کنید را حتما میتونید به اینها بس بدید. تایتل ها یا در واقع عنوان های شغلی متفاوت هستن، اما دسته‌بندی که من دارم اینجا این هستش. دقت کنید، لپ نباشیم. نمیتونیم ما 2 سال سابقه کاری داریم به عنوان مدیر شبکه بعد بیایم ادعا بکنیم که من مشاور شبکه. من خودم بعد از 8 سال کار توی حوزه شبکه و به صورت ویژه تست نفوذ و امنیت وقتی که کار کردم توی حداقل 10-15 تا سازمان بودم و بعد از اون تازه عنوان شغلیم رو گذاشتم به عنوان مشاور امنیت و مشاور فناوری اطلاعات که
بتونم این تجربیات رو منتقل کنم. پس حالا سطح‌های شغلی رو هم یاد گرفتید. چرا اینا رو دارم میگم؟ میره جلوتر میبینید که من چرا دارم میگم که از این مسیر راه باید جلو برید. بریم سراغ اندازه‌های مختلف سازمان‌ها و شرکت‌ها. چرا مهمه اینا رو تو شبکه‌های کامپیوتری یاد بگیریم؟ الان به شما میگم چرا مهمه بچه‌ها. شما تا ابعاد سازمان‌ها، انواع سرویس‌ها، اینکه چی کجا کاربرد داره رو ندونید، نمیدونید سطح حقوقی که باید دریافت کنید چقدر هست، یا کجا باید برم درآمد بیشتری داشته باشم. توی شهرستان هستم چجوری بهترین درآمد رو میتونم داشته باشم، چه تخصصی رو در شهرستان نباید یاد بگیرم که به دردم نمیخوره، چون اصلا چنین شبکه ابعاد سازمانی وجود نداره در سازمان من. اینها رو باید بدونید. خب بچه ما به صورت کلی شبکه های کامپیوتری رو میان به 4 دسته‌بندی تقسیم میکنیم. شبکه های کوچیک خونگی داریم که بهشون میگن اسمال آفیس، هوم آفیس. شبکه های کوچیک خانگی یا شرکت های کوچیک رو داریم. خب که این شبکه ها از 2 تا کامپیوتر دارن تا 50 تا کامپیوتر که بیشتر از 80% سهم بازار برای این هست. وقتی داریم راجع به بیشتر از 80% سهم بازار صحبت میکنیم، این جرقه تو ذهن شما باشه تو حوزه کاریابی، که یعنی اگر من تخصصی رو به دست بیارم که به درد شبکه‌های کوچک و خانگی بخورد، قطعاً 80% احتمال کاریابی دارم. اوکی؟ این تو ذهنتون بیاد. شبکه‌های متوسط رو داریم که از 50 تا در واقع 500 تا کامپیوتر به عنوان شبکه‌های مدیوم یا متوسط در نظر میگیریم که 10% سهم بازار رو دارن و طبیعتاً شانس کاریابی ما هم 10% خواهد بود. شبکه‌های بزرگ رو داریم یا انترپرایز ها که از 500 تا 5000 تا کامپیوتر دارن، 7% سهم بازار رو دارن. و شبکه‌های فوق‌العاده بزرگ داریم یا اولترا راج نتورک داریم که از 5000 تا 100,000 تا کامپیوتر دارن و طبیعتاً کمترین سهم موجود در بازار رو دارن که 3% سهم وجود. یعنی چی این اسیری؟ این که 3% احتمال کاریابی داریم، پس من اصلا سمت شبکه‌های فوق‌العاده بزرگ نرم. بچه‌ها این مثلثی که براتون کشیدیم اینجا هستش، این یعنی هر چقدر شما تو لول پایین شروع به کار بکنید، یعنی شبکه‌های کوچک و خانگی، حقوقتون پایین‌تر خواهد بود. هر چقدر تخصصاتون رو بالاتر برید و به سمت سازمان‌ها و شرکت‌های بزرگ و بسیار بزرگتر برید، تخصصاتون تبدیل به فوق تخصص شده و از طرفی درآمد و رنج حقوقیش هم زمین تا آسمون فرق خواهد کرد. پس تفاوت رو داشتید. هر چقدر اندازه سازمان بزرگتر بشه، احتمال کاریابی پایین میاد، اما تخصصت بالاتر باشه کار رو به دست میاری ولی حقوق بالا داری. اوکی؟ این رو گفتم تا بدونید وقتی که داریم راجع به سیستم عامل مایکروسافت صحبت میکنیم، یعنی داریم تا سطح مدیوم صحبت میکنیم و قطعا شما وارد بازار کار خواهید شد. بعد تو همین لول یه سری چیزها رو همین الان منطقی به شما میگم. بعضی از آموزشگاه‌ها میگن این دوره رو تا این سطح، مثلا سیسکو رو تا سطح CCIE که بالاترین سطح مدارک سیسکو هست یاد بگیر. خب شما میری توی سازمان بزرگ و این اتفاق میفته. عزیز من، اگر شما قرار هست تو لول لارج و اولترا لارج، یعنی سازمان‌های بزرگ و فوق‌العاده بزرگ کار بکنی، شما رو از توی لپ در نمیارن شبکه به اون ابعاد رو دست شما بدن. شما تا سابقه کاری کلان نداشته باشید، هیچ وقت هیچ سازمانی ریسک این رو نمیکنه که شبکهش رو در اختیار شما قرار بده. پس این رو از ذهنتون دور کنید. اول با لول های کوچک شبکه وارد دنیای شبکه بشید، رشد کنید و بعد برید بالا با سابقه کارتون رشد بکنید. اوکی؟ پس کسی که یک باره شما رو میخواد تبدیل به لپ بکنه، ببره تو شبکه فوق‌العاده بزرگ و اون ریسک رو قبول میکنه، کمی شک کنید به گفته‌هاش. خب الان دیدتون باز شد. بریم سراغ تازه مسیر راهی که من توصیه میکنم به شما که باید از روش یاد بگیرید. خب نقشه راه یادگیری شبکه یا مدیریت شبکه چی هستش؟ خب بچه‌ها این تصویر آچار فرانسه رو من این گوشه گذاشتم. واقعیت ماجرا این هستش که شما در وهله اول برای ورود به دنیای شبکه‌های کامپیوتری و بازار کار نیاز دارید که یک آچار فرانسه باشید، یعنی تا حدی دید نسبت به تمام تکنولوژی‌های شبکه داشته باشید.
من اینجا راجع به کاپ کشی شبکه صحبت نکردم، اما بد نیست که کاپ کشی شبکه، استانداردهای شبکه، سوکت زدن رو بلد باشید، هرچند که این رو توی دوره‌های کامپیوتری، دوره شبکه کامپیوتری نتورک پلاس یاد میدیم. خب بیایم ببینیم مسیر راهش چیه. پس شما برای ورود به بازار کار باید یک طیفی تقریبا از تخصص‌ها رو بلد باشید. چرا؟ منطقی نیستش که یک شرکتی میخواد پشتیبان شبکه داشته باشه بگی من تخصصم فقط کلاینت مایکروسافت، با سرورات کاری ندارم، مجازی سازی هم بلد نیستم، یه نفر دیگه برای مجازی سازی بیاد، خیلی راحت باهاتون خداحافظی میکنه. خب پس شما برای گرفتن کار یه دید نسبت به همه تکنولوژی های شبکه داشته باشید، اینا که دارم میگم. خب بعد از اون علاقه‌مندیتون رو تخصصی و فوق تخصصی ادامه میدید. خب طبیعتا من پیش‌فرض رو میگیرم که شما دانش اولیه کامپیوتر در سطح کاربری کامپیوتر رو باید داشته باشید، دانش در سطح دوره‌ای مثلا ICTL. خب اولین دوره‌ای که برای حوزه فناوری اطلاعات قطعی هست یادگیریش، یعنی در یادگیریش و ورود به شک نکنید. این که من تو دانشگاه یه چیزی دیدم، تجربه انساله تو شبکه دارم، بذارید کنار. اصولی میخواید یاد بگیرید، دوره آموزشی نتورک پلاس دریچه ورود شما به دنیای فناوری اطلاعات است. بعضی از آموزشگاه‌ها میان این دوره رو حقیر میکنن. حقیر کردن میدونین یعنی چی؟ یعنی میان تضعیفش میکنن، میگن 3 ساعت نتورک پلاس، 4 ساعت، 5 ساعت، 10 ساعت. بچه‌ها یکی از سنگین ترین دوره‌های شبکه دوره نتورک پلاس است، چون مفاهیم فناوری اطلاعات بسیار سنگینی داخلش هست و شما صرفا باید این مفاهیم رو ته ذهنتون داشته باشید تا بتونید توی ادامه راه فناوری اطلاعات ته ذهنتون این تکنولوژی‌ها غریبه نباشه. پس دریچه ورود شما به دنیای فناوری اطلاعات نتورک پلاس هست. نتورک پلاس رو یاد میگیرید، با مسیر راه من دارید جلو میریم. دوره‌ای رو به عنوان MCSA ویندوز کلاینت یاد میگیریم. دقت کنید، نه تاریخ میارم، نه نسخه میارم، نه میگم MCSA ویندوز 10، نه میگم ویندوز 11، نه میگم ویندوز 8، نه میگم ویندوز XP. اصلا راجع به تاریخچه گواهینامه مایکروسافت هم نمیخواهم صحبت کنم. چرا؟ چون الان دیگه چیزی واقعا به نام MCSA وجود نداره. در این حد بگم که شما باید با ویندوز کلاینت، یعنی ویندوزی که روی سیستم کاربر نصب میشه، در قالب سرویس های شبکه آموزش ببینید. نه اینکه من کار کردم با ویندوز رو بلدم، نه. اینجا توی دوره مثل ویندوز کلاینت شما میاد یا ویندوز 10 یا ویندوز 11 یا ویندوز 8 رو به گونه یاد میگیرید که بتونید پرینتر به اشتراک بگذارید، فولدر به اشتراک بگذارید، سخت افزاراشو رفع اشکال بکنید، نصبش رو کنید و خیلی از تایتل های دیگه‌ای که من توی دورم هم گفتم میتونید برید ببینید، خیلی سرفصل. شما با یادگیری دوره MCSA ویندوز کلاینت یا کار کردن با محصول ویندوز و پشتیبان شبکه مایکروسافت ویندوز، خب میتونید وارد بازار کار بشید به عنوان پشتیبان شبکه. یعنی با همین 2 تا دوره شما عملا وارد بازار کار میتوانید بشوید به عنوان پشتیبان شبکه. حالا توصیه منی است که اینجا متوقف نکنید، تا یک حدی که من الان میگم از تکنولوژی ها رو یاد بگیرید، خب بعدش وارد در واقع دنیای مدیریت شبکه بشید. دوره بعدی که توصیه میکنم دوره MCSA ویندوز سرور هست. باز نسخه نمیارم، 2008، 2012، 2022، 2016، 2040. خب چون دیگه واقعا چیزی به نام MCSA وجود نداره. سرفصل هاش رو یاد بگیرید. خب MCSA ویندوز سرور رو یاد بگیرید. چرا توصیه دارم میکنم ویندوز کلاینت، ویندوز سرور؟ ارجاعتون میدم به مثلث قبلی. تا سطح شبکه‌های متوسط و حتی شبکه‌های بزرگ ما از سیستم عامل‌های خانواده ویندوز به شدت استفاده میکنیم. یعنی اکثریت غالب سیستم عامل‌های شبکه ما تو شبکه‌های سازمانی ویندوز هستن. شما با یادگیری اینها کارتون رو تضمین کردید. حالا اصلا خیلی ساده بگم، در بدترین حالت ممکن، خب کوچکترین شرکت هایی که حداقل تعداد شبکه‌های کامپیوتری رو دارن هم مایکروسافت ویندوز رو دارن، حتی ویندوز سرور هم نشاشن ویندوز کلاینت رو دارن. یعنی کاریابیتون تا این حد قطعی هست. اوکی؟ خب من الان با یادگیری دوره MCSA ویندوز سرور تبدیل به یک مدیر شبکه مایکروسافتی میشم. مدیر شبکه مایکروسافتی که میتواند در حوزه شبکه‌های مایکروسافت، خب در حوزه شبکه‌های مایکروسافت در واقع بیاد مدیریت بکنه. دقت کنید، MCSE
در ابتدای کار به کمک شما نمی آید و هیچ نیازی نیست که وارد دوره MCSE یا طراحی شبکه بشید، چون با توجه به اسلاید قبلی که صحبت کردیم لول کاری شما اصلا به اونجا در بدو ورود نمیرسه. MCSE برای طراحای شبکه است و طبیعتا شبکه‌ای که با اون ابعاد وجود داشته باشه شما تازه کار رو اجازه طراحی و پیاده سازی نمیده. پس وقتتون رو با MCSE اینجا هدر ندید. خب حالا اینجا ادمین شبکه یک سری تخصص ها رو، یک سری دوره ها رو به شما معرفی میکنم، یاد بگیرید، به عنوان مکمل داشته باشید. شما گارانتی شده کار پیدا میکنید و کار هست. خب توصیه میکنم حتما تجهیزات زیرساختی میکروتیک رو یاد بگیرید. میکروتیک یه سری در واقع تجهیزات به بازار ارائه میده، برای مدیریت مصرف اینترنت هست، برای استفاده تو رادیوهای اینترنتی هست، ارتباطات هست، سویچ داره، روتر داره. چون محبوبیت خیلی زیادی در شبکه‌های سوهو یا اسمال آفیس، هوم آفیس داره و طیف گسترده‌ای از شبکه‌ها از این محصولات استفاده می‌کنن، یادگیری دوره آموزشی MTCNA مخفف میکروتیک Certified Network Associate هست اگر اشتباه نکنم. MCSA و مخففش رو نگفتم، مایکروسافت Certified Solutions Associate و مایکروسافت Certified، این البته قدیمیاش اسمش فرق داره، مایکروسافت سرتیفاید سیستمز انجینیر بود، مایکروسافت سرتیفاید سیستمز ادمنستریتور بود، کاری به این اسم مخالفه. ولی در کل دوره MTCNA میکروتیک رو به شدت توصیه میکنم. دوره بسیار ساده و مقدماتی هست که فکر میکنم توی 2 روز بتونید یاد بگیرید اگه همت داشته باشید و پکیجتون کامل میشه اگر زیرساخت رو هم کمی یاد بگیرید. بچه‌ها یادگیری دوره‌های آموزشی سیسکو که تجهیزات زیرساختی زیربنایی مثل سویچ ها و روترهای خیلی از شبکه‌های سازمان‌های ما در اختیار در واقع سیسکو هستش، دونستن این که من چجوری وصل بشم به این، چه تنظیمات اولیه‌ای داره، غریبه نباشم با محصولات سیسکو، حتما توصیه میشه که تا سطح دوره CCNA سیسکو Certified Network Associate یا دوره CCENT، اینا هر سیسکو هر چند وقتی بار مدارکشو بالا پایین میکنه، در این لول منظورمه. شما در حد تخصص‌های مثل روتینگ، مسیریابی و سویچینگ در شبکه‌های سیسکویی درک اولیه باید داشته باشید و با این محصولات غریبه نباشید. پس یادگیری دوره CCNA رو توصیه میکنم، مخصوصا که توی تخصص‌های مکملی مثل مانیتورینگ شبکه خیلی کمکتون میکنه. دوره بعدی که باید یاد بگیرید در سطح لینوکس اسنشیالز. لینوکس بچه‌ها سیستم عامل دیگه از سیستم عامل‌های محبوب شبکه‌های کامپیوتری است که این روزها همه جا داره فراگیر میشه. نه به اندازه ویندوز فراگیریش، اما یادگیریش باعث میشه که شما با خیلی از سرویس های عجیب و غریب در واقع این روزها راحت‌تر بتونید کار بکنید. مثلا سرویس وایپ دارید بر اساس لینوکس هستش، سرویس چت دارید بر اساس لینوکس هست، سرویس مثلا چه میدونم وب دارید بر اساس لینوکس. داشتن دید و در واقع گستردگی فکری، این که با لینوکس عجیب و غریب نباشید، غریبه نباشید، به شدت توصیه میشه. الان توی شبکه‌های بزرگ سازمانی ممکنه لینوکس رو به عنوان خیلی از سرورهاشون استفاده نکنن، اما تو سرویس‌های هاستینگ استفاده میشه، تو سرویس وایپ استفاده میشه، توی سرویس مثلا اکانتینگ اینترنت استفاده میشه و چیزهای دیگه. خوبه که به عنوان یک مدیر شبکه دید تا سطح دوره لینوکس اسنشیالز داشته باشید. خب و این روزها همه مجازی سازی رو در سازمان‌هاشون دارن، در شرکت‌های کوچک هم حتی الان مجازی سازی وجود داره و از تکنولوژی‌های مجازی سازی برای بهینه‌سازی مصرف منابع استفاده میکنن. به زبان ساده یه سرور دارید، به جای اینکه روش یه دونه ویندوز یا سیستم عامل نصب بکنید، مجازی سازی رو اندازی میکنید و ان تا سیستم عامل مختلف با بهترین منابع دریافت میکنید. اگر شنیده باشید راجع به VPS تو اینترنت دیگه برای راه اندازی VPN استفاده میکنید، احتمالاً با محصولاتی مثل مجازی سازی مثل VMware استفاده میشن. توصیه میکنم حتما دوره آموزش VMware VCP مجازی سازی دیتا سنتر رو یاد بگیرید. خب آین اسیری همین CCNA دیگه ادامه نداره، MTCNA دیگه ادامه نداره، MCSE ادامه نداره، لینوکس اسنشیالز ادامه نداره، VMware ادامه نداره. بچا مایکروسافتی که گفتیم تخصص و فوق تخصص داره، گرایش مختلفی داره. بسیار میتونید دورش در واقع تنوع سرویس زیادی داشته باشه داخل سرویس های مایکروسافت.
میکروتیک خودش میتونه 7 تا دوره و 7 تا گرایش تخصصی مختلف باشه. سیسکو و CCNA تا دلتون بخواد. ادامه مسیرش هست، CCNP هست، CCIE هست و چیزهای دیگه در گرایش های مختلف. لینوکس بعد از لینوکس اسنشیالز LPK 1، LPK 2، LPK 3، LPK OT و چیزهای دیگه. VMware VCP تا دلت بخواد تنوع محصولات داره، طراحی پیاده. پس من نرم ادامه بدم اونها رو. همه این مباحث رو گفتم که به اینجا برسم بچه. این پکیج 7 تا 8 دوره‌ای که به شما گفتیم تضمین کاریابی شماست. حالا شما هم دید نسبت به شبکه‌های مایکروسافتی دارید، هم دید نسبت به شبکه‌های لینوکسی دارید، هم دید نسبت به شبکه‌های میکروتیک، هم سیسکو، هم مجازی سازی دارید. حالا این شما هستید که تصمیم میگیرید علاقه‌مندیتون توی چه حوزه‌ای هست. 1 سال تو این لول کار کردید، هلپ دسکی رو گذروندید، مدیر سیستمی رو گذروندید، مدیر شبکه‌ای رو گذروندید. حالا تصمیم میگیرید تو گرایش لینوکس پیشرفت کنید. میاید ادامه مسیر راه لینوکس رو میدید که در ویدیوی جداگونه بهش میپردازیم. تخصصی لینوکس رو چجوری بگذارید یا ادامه مسیر مجازی سازی رو میبرید جلو که یک ویدیو جدا براش میکنیم و هر کدوم از اینها یک ویدیو جدا براشون خواهیم گفت. ولی این پکیج ورود شما به دنیای شبکه‌های کامپیوتری به صورت تضمین شده هست. خب با خیال راحت میتونید این در واقع دوره ها رو یاد بگیرید و مطمئن باشید که درست ترین مسیر همین هست. طی تجربه 2 دهه فعالیت من که خیلی از جاها از همین مسیر راه آموزشگاه کپی کرده، حتی از ویدیوی من زحمت نکشیده اسلاید درست کنه، اسکرین شات گرفته گذاشته به عنوان رودمپ خودش. خب این از این مسیر راه همین هست. اگر میخواید دوره رو یاد بگیرید لطفاً من لیست دوره ها رو به همراه لینکشون توی قسمت کامنت قرار میدم. میتونید بیاید اگر سوالی هم داشتید من اونجا در خدمتتون هستم. اما من طی این 20 سالی که تو حوزه فعالیتیم هستم و عاشق آموزش بودم، 17 سال تخصصی آموزش دادم، سوالات متداولی بوده که بچه‌ها خیلی از من توی شروع یادگیری شبکه پرسیدن. اونها رو اینجا تجمیع میکنم، براتون پاسخ میدم و بعد ویدیو رو تمام میکنیم. فراموش نکنید این ویدیو رو حتما به اشتراک بگذارید با دوستانی که براتون دل شما براشون میسوزه و میخواد که گمراه نشن. خب بیایم این رو در واقع تفسیر کنیم. درآمد شبکه چقدر است؟ درآمد شبکه کاملا تناسب داره با نسبت تخصص شما، آپدیت بودن شما و سطح کاری که شما دارید توی سازمان‌های مختلف انجام میدید. الان مثلث کاریابی رو میتونید ببینید. هر چقدر از شبکه‌های سطح پایین به شبکه‌های سطح بالاتر بروید درآمدتون بالاتره. هر چقدر لول تخصصیتون از عمومی تبدیل به فوق تخصصی تر بشه درآمدتون بالاست. قیمت نمیتونیم بگیم. یه بنده خدا پرسیده بود که متخصص امنیت چقدر حقوق میگیره. حالا این جریان واسه الان نیستش ولی حدود دارم میگم. من به دلار میگم چون نمیدونم وضعیت مملکتمون چجوری میشه. گفتم کارشناس امنیت اطلاعاتی داریم که ماهیانه $1000 درآمدشه. کارشناس امنیت اطلاعاتی داریم که ماهیانه $25,000 درآمدشه. پس لول اینها یکسان نیست و هر کسی هم اسم خودشو نمیتونه بذاره متخصص شبکه. سیسکو بهتره یا مایکروسافت؟ یک سوال کاملا احمقانه. سیسکو تو زیر ساخت شبکه است. اگر نباشه مایکروسافتی وجود نداره. مایکروسافت توی سیستم عامل‌های شبکه طبقه‌بندی میشه. اگر نباشه وجود شبکه معنی نداره. خب اینها مکمل هم هستن و چیزی به نام بهتر و بدتر وجود نداره. 2 تا گرایش تخصصی بسیار محبوب در بازار ما هستن. لینوکس بهتره یا ویندوز؟ باز هم مقایسه سیب و پرتقال هست. باز اگر تعصبی روی ویندوز و لینوکس دارید من توصیه میکنم ویدیویی که الان لینکش رو میذارم برید ببینید. توی همایش شیراز من راجع به لینوکس بهتر است یا ویندوز و آمارشون توضیح دادم که توصیه میکنم این ویدیو رو حتما، البته این ور نمیدونم میشه این ور میشه احتمالاً، این ویدیو رو حتما ببینید که چجوری هست. لینکش رو میذارم. برای مهاجرت چه مسیر راهی توصیه میکنم؟ بچه همین مسیری که به شما گفتم چیزی هست که تقریبا یک مسیر راه بین‌المللی است. فقط یه توضیح رو بدم. نقشه راه یا رودمپ رو وقتی در اینترنت سرچ بکنید اینقدر گستردگی مدارک بین‌المللی
زیاد شده که قطعا گیج میشید. یعنی شرکت کامپتیا برای خودش یک مسیر راه یادگیری شبکه داره، شرکت سیسکو برای خودش یک مسیر راه یادگیری شبکه، شرکت کامپتیا برای خودش یک مسیر راه یادگیری شبکه داره و چیزهای دیگه. مسیر راهی که الان من گفتم اصطلاحاً وندورلس، یعنی وابستگی به هیچ سیستم عامل سخت افزار خاصی نداره و استاندارد هست. توصیه من این است که با همین مسیر راه برید جلو، چه در ایران چه در خارج از ایران. چون من تا این لحظه که جلوی شما نشستم میتونم ادعا کنم که نزدیک به 20,000 دانشجو داشتم در این کشور که با من دوره ها رو هم به صورت آنلاین هم به صورت حضوری یاد گرفتن یا تو سمینارها هم شرکت کردن. درصد نمیگم زیاد و درصدی از این دوستان مهاجرت کردن و با من در ارتباط هستن. من نسبت به بازارهای مختلف دنیا هم دید دارم و با این مسیر راه دوستان موفق شدن. اوکی، پس نمیخوام خودم رو مدیون شما کنم. چقدر منابع برای شروع یادگیری شبکه نیازه؟ منظور منابع سخت افزاری است. بچه شما یک سیستمی بسته به تخصصی که انتخاب میکنید، لابراتوارهای مجازی باید راه اندازی بکنید و توصیه میکنم حتما یه CPU کور i3 کور i5 یا بالاتر داشته باشید و حداقل 16 گیگ رم داشته باشید که بتونید این لابراتوارها رو پیاده سازی کنید. نیاز به یادگیری اینها به صورت حضوری در واقع فیزیکی نیست. شما همه چیز رو الان در قالب مجازی سازی میتونید یاد بگیرید. بدون سخت افزار هم میشه شبکه یاد گرفت؟ قطعا میشه. ما چجوری داریم یاد میگیریم و ما چجوری داریم آموزش میدیم؟ مگه ما هممون شبکه داریم؟ ما تجربیات رو به دست در قالب لابراتوارها تو کامپیوتر خودتون همه چیزها رو شبیه سازی میکنیم و به شما یاد میدیم. بعد از یادگیری چه دوره میتونم وارد بازار کار بشم؟ که به شما گفتم بعد از یادگیری دوره ویندوز کلاینت شما به عنوان پشتیبان شبکه میتونید وارد شبکه کامپیوتر بشید. دقت کنید نتورک پلاس هم میتواند به عنوان پشتیبان شما رو وارد شبکه، ولی توصیه من اینه که حتما MCS ویندوز کلاینت رو بگیرید. تفاوت کاریابی در شهرستان تهران چیه؟ سوال خیلی جالبی است بچه‌ها. دوستانی که شهرستانی هستن اونجا شبکه‌های انترپرایز و اولترا لارج ندارید، یعنی شبکه‌های بسیار بزرگ و بزرگی ندارید. شبکه‌های سازمانی زیاد بزرگ هم ندارید. غیر از چند تا کلان شهری که جدا بکنیم شهرستان‌های ما خیلی مظلوم هستن و بیشتر شعبه‌های سازمان‌های کوچک اونجا هست. دیگه خیلی بزرگ باشه 400-500 تا کامپیوتر داشته باشه. خب پس شما با توجه به گرایش‌هایی که گفتیم میتونید در شهرستان در واقع کاریابی کنید تو اون سازمان‌ها. اما تقریبا حتی شهرستان‌های مظلوم و در واقع دور افتاده ما هم شرکت‌های خصوصی دارن که نیازمند پشتیبان شبکه هستن. اوکی، شهرک‌های صنعتی دارند که دارای شبکه هستن، حتی یکی باشه ارتباطاتشون نیاز به پشتیبان داره. پس توی شهرستان اگر قرار هست بمانید میتوانید توی این لول اینها کار بکنید. اگر قرار هست توسعه پیدا بکنید، خیلی شبکه رو حرفه‌ای میخواید انجام بدید، به ناچار مجبور هستید که به کلان شهرها مهاجرت کنید و بدون تعارف کار کردن به صورت ریموت در شبکه‌های کامپیوتری تابع خیلی شرایط خاصی هست که الان سطحش نیست که راجبش صحبت کنم. یه سوال دیگه که میپرسم میگه من 38 سالمه 30 سالمه شروع کار شبکه دیر نیست. خیر، مهم همت شماست که چجوری بتونید این کار انجام بدید. من دانشجویی داشتم توی 35 سالگی شروع کرد شبکه رو با من و الان مهاجرت کرده تو آلمان در یکی از دیتا سنترهای معروف آلمان به عنوان پشتیبان هاستینگ داره کار میکنه و خیلی هم در کارش موفق هست. مهم اینه هدفمند برید جلو، هر روز مستمر یاد بگیرید. مدرک یا تخصص کدوم در واقع مهمتره؟ دوستان من الان نزدیک فکر کنم 30-40 تا مدرک بین‌المللی دارم. تا سال 2016 تقریبا تمام مدارک بین‌المللی مایکروسافت رو گرفتم، مدارک بین‌المللی لینوکس رو گرفتم و مدارک بین‌المللی حوزه امنیت رو. ولی الان واقعا کسی الان بیاد بگه مدرک دارم برای من پشیزی ارزش نداره، چون گواهینامه قابل خریداری هستن و گواهینامه رو در کل دنیا دیگه چندان ارزشی نداره. شما گواهینامه از دوکوزآباد هم داشته باشید که من فلان دوره رو گذروندم کافیه. نه برای کسی مهم فنی حرفه‌ای وزارت علوم زیر نظر فلان دانشگاه، اینا هیچ ارزشی در بازار کار نداره. شما یه برگه خام داشته باشه روش نوشته باشه متخصص شبکه، باید برید از پس مصاحبه کاری که اون شخص داره ازتون سوال میکنه بر بیاید. مدرک نداشته باشید ولی دانش داشته باشید موفق هستید، مدرکگرا نباشید. آیا بازار کار شبکه اشباع شده است؟ یه سوال خیلی خنده‌داری است. الان وحشتناک بازار کار نیاز متخصص داره، مخصوصا در ایران
که همه دوست دارن مهاجرت بکنن و نیروی متخصص خیلی کم شده، معضل داره و حقوق طبیعتا بالاتر رفته. و از طرف بچه توی آلمان حتی الان شما در سطح MCSA ویندوز کلاین نصب ویندوز رو هم بلد باشید میتونید کار پیدا بکنید توی آلمان اینقدر نیروی متخصص و فنی نیاز داره و بحران نیروی کار داره. اوکی، من تو دانشگاه شبکه خوندم، نیازی هست نتورک پلاس بخونید. اصلا هر چی تو دانشگاه خوندید رو بندازید دور، ذهنتون رو خالی بکنید، با دلی آرام و قلبی شاد بیاید دوره‌هایی که من توصیه میکنم و یاد بگیرید تا بفهمید شبکه چی هست و درگیری نشید. چقدر مدرک دانشگاهی در استخدام یادگیری شبکه مهم؟ اگر پارتی دارید و میخواد توی یک اداره دولتی مشغول به استخدام بشید، بله مدرک دانشگاهیتون میتونه تاثیر داشته باشه، معدلش هم میتونه تاثیر داشته باشه. اگر میخواید به صورت تخصصی و فوق تخصصی شبکه کار بکنید و دنبالتون باشن همیشه، زیاد درگیر مدارک دانشگاهی نباشید. در حد یک لیسانسی که معدل 12 هم باشه برای کار کافی هست و تخصص مهم است. توصیه میکنید کتاب رو هم در کنار دوره ها بخونم. سبک آموزشی و یادگیری خود من همیشه اینجوری بوده که اول دوره رو یاد میگرفتم به صورت ویدیویی که دیدم باز بشه نسبت به اون موضوع، بعد میومدم کتابش رو میخوندم تا به عنوان در واقع مکمل باشه. و توصیه میکنم در صورتی که دوره زیاد جامع نیست کتاب رو هم کنارش بخونیم. آیا داشتن مدرک بریمینری در کاریابی شبکه تاثیر دارد؟ راجبش صحبت کردم، در حال حاضر زیاد تفاوتی نداره. خب این از این بحثمون و شما میتونید من رو در اینستاگرام و یوتیوب ایران سایسک دنبال کنید. هر سوالی داشتید زیر همین ویدیو بپرسید، من در خدمتتون هستم و با کمال میل پاسخ میدم. یا علی، خدا نگهدار.